ای پیر خردمند پگهتر برخیز، وان کودک خاک بیز را بنگر تیز. پندش ده و گو که نرم نرمک میبیز، مغز سر کیقباد و چشم پرویز. وقت سحر است خیز ای مایه ناز، نرمک نرمک باده خور و چنگ نواز. کانها که بجایند نپایند بسی، وانها که شدند کس نمی آید باز. مرغی دیدم نشسته بر باره طوس، در پیش نهاده کله کیکاووس. با کله همی گفت که افسوس افسوس، کو بانگ جرس ها و کجا ناله کوس. جامیست که عقل آفرین میزندش، صد بوسه ز مهر بر جبین میزندش. این کوزه گر دهر چنین جام لطیف میسازد و باز بر زمین میزندش. خیام اگر ز باد مستی خوش باش، با ماه رخی اگر نشستی خوش باش. چون عاقبت کار جهان نیستی است، انگار که نیستی چو هستی خوش باش. در کارگه کوزه گری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. ناگاه یکی کوزه برآورد خروش، کو کوزه گر و کوزه خر و کوزه فروش. ایام زمانه از کسی دارد ننگ،
کو در غم ایام نشیند دلتنگ. می خور تو در آبگینه با ناله چنگ، زان پیش که آبگینه آید بر سنگ. از جرم گل سیاه تا اوج زحل، کردم همه مشکلات کلی را حل. بگشادم بندهای مشکل به حیل، هر بند گشاده شد به جز بند اجل. با سرو قدی تازه تر از خرمن گل، از دست منه جام می و دامن گل. زان پیش که ناگه شود از باد اجل، پیراهن عمر ما چو پیراهن گل. ای دوست بیا تا غم فردا نخوریم، وین یک دم عمر را غنیمت شمریم. فردا که از این دیر فنا درگذریم، با 7000 سالگان سر به سریم. این چرخ فلک که ما در او حیرانیم، فانوس خیال از او مثالی دانیم. خورشید چراغدان و عالم فانوس، ما چون صوریم کاندر او حیرانیم. برخیز ز خواب تا شرابی بخوریم، زان پیش که از زمان تابی بخوریم. کاین چرخ ستیز روی ناگه روزی، چندان ندهد زمان که آبی بخوریم.
برخیزم و عزم باده ناب کنم، رنگ رخ خود به رنگ عناب کنم. این عقل فضول پیشه را مشتی می بر روی زنم، چنان که در خواب کنم. بر مفرش خاک خفتگان میبینم، در زیر زمین نهفتگان میبینم. چندان که به صحرای عدم مینگرم، ناآمدگان و رفتگان میبینم. تا چند اسیر عقل هر روز شویم، در دهر چه 100 ساله چه یک روزه شویم. در ده تو به کاسه می از آن پیش، که ما در کارگه کوزه گران کوزه شویم. چون نیست مقام ما در این دهر مقیم، پس بی می و معشوق خطایی است عظیم. تا کی ز قدیم و محدث امیدم و بیم، چون من رفتم جهان چه محدث چه قدیم. خورشید به گل نهفت می نتوانم، و اسرار زمانه گفت می نتوانم. از بحر تفکرم برآورد خرد دری، که ز بیم سفت می نتوانم.
دشمن به غلط گفت که من فلسفیم. ایزد داند که آنچه او گفت نیم. لیکن چو در این غم آشیان آمدم، آخر کم از آن که من بدانم که کیم. ماییم که اصل شادی و کان غمیم، سرمایه دادیم و نهاد ستمیم. پستیم و بلندیم و کمالیم و کمیم، آینه زنگ خورده و جام جمیم. من می نه ز بحر تنگ دستی نخورم، یا از غم رسوایی و مستی نخورم. من می ز برای خوشدلی می خوردم، اکنون که تو بر دلم نشستی نخورم. من بی می ناب زیستن نتوانم، بی باده کشید بار تن نتوانم. من بنده آن دمم که ساقی گوید یک جام دگر بگیر و من نتوانم. هر یک چندی یکی برآید که منم، با نعمت و با سیم و زر آید که منم. چون کارک او نظام گیرد روزی، ناگه اجل از کمین درآید که منم.
یک چند به کودکی به استاد شدی، یک چند به استادی خود شاد شدی. پایان سخن شنو که ما را چه رسید، از خاک در آمدیم و بر باد شدیم. یک روز ز بند عالم آزاد نیم، یک دم زدن از وجود خود شاد نیم. شاگردی روزگار کردم بسیار، در کار جهان هنوز استاد نیم. از دی که گذشت هیچ از او یاد مکن، فردا که نیامده است فریاد مکن. بر نامده و گذشته بنیاد مکن، حالی خوش باش و عمر برباد مکن. یک روز ز بند عالم آزاد نیم، یک دم زدن از وجود خود شاد نیم. شاگردی روزگار کردم بسیار، در کار جهان هنوز استاد نیم. از دی که گذشت هیچ از او یاد مکن، فردا که نیامده است فریاد مکن. بر نامده و گذشته بنیاد مکن، حالی خوش باش و عمر برباد مکن. ای دیده اگر کور نه ای گور ببین، این عالم پرفتنه و پرشور ببین. شاهان و سران و سروران زیر گلند، روح‌های چو مه در دهن مور ببین.
برخیز و مخور غم جهان گذران، بنشین و دمی به شادمانی گذران. در طبع جهان اگر وفایی بودی، نوبت به تو خود نیامدی از دگران. چون حاصل آدمی در این شورستان، جز خوردن غصه نیست تا کندن جان. خرم دل آن که زین جهان زود برفت، با سود کسی که خود نیامد به جهان. رفتم که در این منزل بیداد بودن، در دست نخواهد به جز از باد بودن. آن را باید به مرگ من شاد بودن، که از دست اجل تواند آزاد بودن. رندی دیدم نشسته بر خنگ زمین، نه کفر و نه اسلام و نه دنیا و نه دین، نه حق نه حقیقت نه شریعت نه یقین. اندر دو جهان کرا بود زهره این؟ قانع به یک استخوان چو کرکس بودن، به زان که طفیل خوان ناکس بودن. با نان جوین خویش حقا که به است، کالوده به پالوده هر خس بودن. قومی متفکرند اندر ره دین، قومی به گمان فتاده در راه یقین. می ترسم از آن که بانگ آید روزی، که ای بی خبران راه نه آن است و نه این.
گاویست در آسمان و نامش پروین، یک گاو دگر نهفته در زیر زمین. چشم خردت باز کن از روی یقین، زیر و زبر دو گاو مشتی خربین. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک را ز میان. وز نافلکی دگر چنان ساختمی، کآزاده به کام دل رسیدی آسان. مشنو سخن از زمان ساز آمدگان، میخواه مروق به طراز آمدگان. رفتند یکان یکان فراز آمدگان، کس می ندهد نشان ز باز آمدگان. می خوردن و گرد نیکوان گردیدن، به زان که به زرق زاهدی ورزیدن. گر عاشق و مست دوزخی خواهد بود، پس روی بهشت کس نخواهد دیدن. نتوان دل شاد را به غم فرسودن، وقت خوش خود به سنگ محنت سودن. کس غیب چه داند که چه خواهد بودن، می باید و معشوق و به کام آسودن.